اگه نتونید احساسات خودتون رو کنترل کنید، هیچ وقت مورد احترام قرار نمیگیرید. لحظه‌ای به این فکر کن کیه که به خاطر از دست دادن کنترل احساساتش هیچ وقت شرمنده نشده؟ در لحظه‌ای که باید خونسردی خودش رو حفظ می‌کرد، فریاد زده، گریه کرده یا از کوره در رفته و بعد متوجه شده که مردم با تحقیر یا حتی ترس بهش نگاه می‌کردن، نه با احترام. خیلی‌ها تلاش می‌کنن خودشونو متقاعد کنن که بیش از حد احساساتی بودن عادتی انسانی است و احساساتی بودن نشونه اصالته. اما اون احترامی که ادعا میکنن سزاوارش هستن کجاست؟ اون قدرت و کنترلی که هر کسی آرزو داره بر زندگی خودش داشته باشه کجاست؟ نیچه میگه این افراد چیزی نیستن جز برده. و بله، این گفته تند و تیز آزاردهنده است، اما لازمه قبل از نقد کردن تا انتها به این ایده نیچه گوش بدیم. چون از نظر نیچه کسایی که نمیتونن بر خودشون فرمان برانند محکوم به اطاعتند و هیچ کس به کسی که برای اطاعت زاده شده احترام نمیذاره. دنیا با کسانی که نمیدونن چطور بر امیال خودشون چیره بشن بیرحمه. فرقی نمیکنه کسی چقدر با استعداد، باهوش یا خوشنیت باشه. اگه فردی اسیر طوفان احساساتش بشه، ضعیف، بی‌ثبات و ناتوان در رهبری و هدایت خودش دیده میشه، چه برسه به رهبری و هدایت دیگران. زیرا حقیقتی تلخ وجود داره که هیچ کس دوست نداره باهاش روبرو بشه. مردم به کسایی که مدام دنبال رو امیال خودشون هستن احترام نمیذارن، اما نباید مسائل رو با هم قاطی کرد. نیچه اینجا نیست که کسی رو به یک ربات بی احساس، موجودی سرد، بی تفاوت یا تهی تبدیل کنه. برای نیچه کنترل احساسات به معنی انکار اونا نیست، بلکه توانایی تقریبا هنرمندانه است برای شکل دادن به اونا. یعنی برای شکل دادن به احساسات، استفاده از احساسات به عنوان ابزاری برای اراده خود، تبدیل خشم به تمرکز، درد به آفرینش و ترس به شجاعت. و اینجا همون جاییه که تفاوت بین ضعیف و قوی، بین کسایی که اسیر شرایطن و کسایی که دنیای اطرافشون رو شکل میدن آغاز میشه. این ویدیو برای اوناییه که از اینکه عصبی، بی‌ثبات یا بدقلق دیده بشن خسته شدن. برای کسانیه که در اعماق وجودشون احساس میکنن میتونن خیلی بیشتر از این باشن، اما هر بار که کنترلشون رو از دست میدن خودشون رو تخریب میکنن. برای اونایی که میدونن زندگی بر اساس امیال آنی شاید تسکینی لحظه‌ای به همراه داشته باشه، اما به بهای سنگین از دست دادن احترام دیگران و مهمتر از اون احترام به خود تمام میشه. و نکته‌ای وجود داره که کمتر کسی شجاعت گفتنشو داره. تا زمانی که فردی بر احساسات خودش مسلط نشه، احترام واقعی به دست نمیاره. چون کسایی که نمیتونن بر خودشون حکومت کنن، صلاحیت حکومت بر هیچ کس رو ندارن. و همونطور که نیچه به ما یادآوری میکنه، هر که نتونه بر خودش فرمان براند، باید اطاعت کنه. و این سرشت تمام انسانهای ضعیفه. حالا پرسش اینه، چرا از دست دادن کنترل احساسات خیلی‌ها رو به زندگی محدود و ناچیز محکوم میکنه؟ و چطور میتونی این انرژی خامی که در رگ‌ها جاری است رو به قدرت شخصی و احترام حقیقی تبدیل کنی؟ پس وقتشه که تا انتها همراه بشید، چون شاید امروز برای نخستین بار خیلی‌ها درک خواهند کرد که کنترل احساسات خودشون کلید دستیابی به چیزیه که هیچ کس نمیتونه بهشون بده: احترام حقیقی. برخی افراد کنترل احساسات رو با سرکوب احساسات اشتباه میگیرن، گویی این دو دقیقاً یکی هستن. بارها شنیدیم که فردی که بر احساسات خودش مسلطه سرد، دور از دسترس و تقریباً غیر انسانی پنداشته میشه. چند بار کسی که جلوی اشکاشو میگیره یا در برابر خشم چهره‌ای آروم رو حفظ میکنه، متهم میشه به سرکوب خودش، پنهان کردن همه چیز درونش یا گریختن از حقیقت وجودی خودش. اما این دیدگاه گرچه مدرن و حتی دلسوزانه به نظر میرسه، چیزی نیست جز یک سوء برداشت بزرگ. و نیچه اولین کسی بود که به این خطا میخندید. از نظر نیچه کنترل عواطف مطلقاً به معنی خفه کردن آنچه فرد احساس می‌کند نیست. موضوع این نیست که هیولای درون رو سرکوب کنیم یا وانمود کنیم وجود نداره. برعکس، فیلسوف احساسات رو به منزله نیروهای حیاتی قدرتمند و تقریباً به منزله هنری میدید که جزء جدا نشدنی وجود بشره.
نیچه بر این باور بود که در عمیق احساس کردن عظمتی نهفته است. اما همچنین فاجعه رو در این میدید که انسانی در اسارت این امیال زندگی کنه. در منطق نیچه تسلط بر احساسات به معنی شناختن هر سایه درونی است بدون ترس و شرم و تصمیم گرفتن درباره این که با این سایه های درونی چه باید کرد و این شبیه کار یه مجسمه سازه. احساسات در نابترین حالت خودشون شبیه سنگ مرمر خام هستند. سرکوب کردنشون مثل پنهان کردن این سنگ در زیر زمین و تظاهر به وجود نداشتن اونه. اما تسلط یافتن بر اونها شبیه هنر تندیسگری یا مجسمه سازی است. انتخاب شکل‌ها، بخشیدن خطوط و تبدیل مواد خام به چیزی زیبا، قدرتمند و درخور احترام. خیلی‌ها فکر می‌کنن که احساس خشم، اندوه یا ترس نشونه ضعفه. از نظر نیچه این اشتباهه. مسئله در احساس کردن نیست، بلکه در اسیر آن احساس شدن است. کسی که وقتی تحریک میشه نمیتونه خودشو مهار کنه و از نفرت لبریز میشه و از کوره در میره، باور داره که واقعی و اصیله. اما در حقیقت او فقط نشون میده که هیچ کنترلی بر خودش نداره و بنابراین شایسته احترام نیست. چون هر کسی که بتونه دیگری رو تحریک کنه میتونه اونو بازیچه خودش کنه. نیچه احساسات رو ماده خام برای چیزی والاتر میدونست. خشم میتونه به تمرکز بدل بشه، ترس به احتیاط، اندوه به شفقت و شادی به انرژی خلاق. اما همه اینها نیازمند انضباط، آگاهی و مهمتر از همه اراده معطوف به قدرت است. انسان باید بخواد که آشوب درون خودش رو شکل بده، نه اینکه خودش رو با اون آشوب شکل بده. و این بزرگترین تفاوت بین سرکوب کردن و چیره شدنه. سرکوب کردن یعنی دفن کردن احساسات تا زمانی که به شکلی حتی ویرانگرتر منفجر بشن. مهار کردن یعنی مشاهده هیجانی که در حال ظهوره، حس کردن قدرتش، اما تصمیم گیری در مورد اینکه چطور، چه زمان و آیا اصلاً ابراز خواهد شد یا نه، یعنی انتخاب کنیم که شعله رو به نور تبدیل کنیم و نذاریم همه چیزو در اطراف خودش نابود کنه. و اگه همه اینا خوب اما دور از دسترس به نظر میرسه، به این دلیله که هنوز نکته اساسی برای درک کردن وجود داره. این نیروی وحشی که درون هر فردی ساکنه از کجا میاد؟ چرا احساسات و هیجانات اینقدر قدرتمندن که میتونن امپراتوری ها رو بسازن یا در یک لحظه نابودشون کنن؟ نیچه پاسخی برای این سوال داشت و این دقیقاً همون چیزیه که در بخش بعدی بررسی میکنیم. هیجانات نیروهایی هستند آماده برای بلند کردن یا برای درهم کوبیدن ما. نیچه باور داشت که هیجانات صرفاً هوس‌های زودگذر روح انسان نیستند. از نظر او هر تکانه هیجانی یه نیروی طبیعت در خالص‌ترین حالت خودشه، وحشی، شدید و مقاومت ناپذیر. گویی درون هر انسانی طوفان‌های آماده شکل‌گیری هستند، زمین لرزه هایی که میتونن همه چیزو در اطراف بلرزونن، آتش فشان‌هایی در آستانه فوران. و در چنین سناریویی خطر بزرگ در احساس کردن این نیروها نیست، بلکه در کاملا تحت سلطه اونا در اومدنه. خیلی‌ها دوست دارن خودشونو موجوداتی منطقی و اربابان مطلق انتخاباشون بپندارن، اما نیچه از این حقیقت ناخوشایند آگاه بود. بخش اعظم چیزی که مردم انجام میدن یا میگن مدت‌ها پیش از اون که عقل حتی فرصت ابراز وجود پیدا کنه سرچشمه میگیره. هیجانات اغلب بی صدا سکان رو به دست میگیرن و هر فردی رو مانند جزر و مدی قوی که هیچکس نمیتونه جلوشو بگیره با خودشون میکشونن. مثلا خشم یکی از همین نیروهای قدرتمنده. خشم در یک آن نفس رو در سینه حبس میکنه، نگاه رو سخت میکنه و مشتها رو گره میکنه. نادیده گرفتن حرارتی که بدن رو فرا میگیره و اون میل سوزان برای واکنش نشون دادن، آسیب زدن و اثبات کردن خود تقریبا غیر ممکنه. ولی نیچه چیزی فراتر از اینا میدید. نیچه دریافت که خشم با آن که اگر بی مهار رها بشه ویرانگره، ولی حامل انرژی حیات بخشی است که میشه اونو به شجاعت یا تمرکزی مطلق تبدیل کرد.
انسانی که بتونه آتش خشم رو مهار کنه و اونو به سمت هدفی سازنده هدایت کنه قدرتمند به نظر میرسه. در مقابل کسی که تسلیم این تکانه میشه هر آنچه را در اطرافش هست در هم میشکنه، یا با کلمات زهرآگین همه چیزو خراب میکنه و ضعف خودشو آشکار میکنه و خودشو فردی بی‌ثبات و غیر قابل اعتماد به دیگران نشون میده. نیروی عظیم دیگه ترسه. ترس فلج میکنه، شانه ها رو فرو میندازه و صدا رو به لرزه در میاره. اما نیچه ترس رو یه دشمن مطلق نمیدونست. از نظر نیچه ترس یه ابزار طبیعیه، یه هشدار اولیه که اگه عاقلانه به کار گرفته بشه میتونه جون انسان رو نجات بده و اونو برای چالش‌های بزرگتر آماده کنه. مشکل وقتی پدید میاد که ترس ارباب خونه میشه، تصمیم‌ها رو کنترل میکنه و جلوی هر گام جسورانه‌ای رو میگیره. در اون لحظه یک انسان احترام خود و دیگران رو از دست میده، چون نشون میده که ارباب سرنوشت خودش نیست. یکی دیگه از هیجان‌های بسیار قدرتمند اندوهه. اندوه عمیق و قدرتمنده. ظرفیت شفقت، تأمل و همدلی حقیقی در همین احساس اندوه نهفته است. اما اگه کسی چنان در اندوه غرق بشه که خودشو گم کنه، به چشم دیگران فردی شکننده و ناتوان در تحمل سنگینی بار زندگی جلوه میکنه. نیچه غم و اندوه رو خوار نمیشمرد، برعکس او غم و اندوه را ماده خام ضروری میدونست که میتونه به شعر، فلسفه و هنر تبدیل بشه، اما تنها به این شرط که به یه زندان عاطفی تبدیل نشه. نیچه در هر هیجانی یه پتانسیل خام، یه انرژی نهفته میدید که میتونه سازنده یا ویرانگر باشه. نکته حیاتی اینجاست که چنین نیروهای توانفرسایی اگه مهار نشن فرد رو قابل پیشبینی میکنن و انسان قابل پیشبینی به راحتی بازیچه میشه. کسی که در برابر تحریکات اختیار از کف میده خودشو تسلیم هر آن کسی میکنه که میدونه کدوم دکمه ها رو باید فشار بده. کسی که به ترس اجازه میده هر انتخابشو دیکته کنه به سادگی تحت سلطه در میاد و کسی که در غم غرق میشه نیروی واکنش به جهان رو از دست میده. از دیدگاه نیچه این نیروهای طبیعی، این تکانه ها و احساسات فی نفسه بد نیستن. مشکل اونجاست که به اونا اجازه داده بشه بر انسان حاکم بشن به جای اینکه تحت فرمان انسان باشن، و این تمایز بین کسایی که مثل عروسک های خیمه شب بازی احساسات خودشون واکنش نشون میدن و کسایی که این احساسات رو به ابزاری برای خلق و آفرینش تبدیل میکنن برای درک فلسفه نیچه بنیادینه. اما چه کسی از عهده چنین کار بزرگی برمیاد؟ چه کسی میتونه به آشوب درون خودش نگاه کنه و اونو به نیروی خلاق تبدیل کنه؟ نیچه پاسخ روشنی داشت: انسان کنشگر. در ادامه درباره انسان کنشگر حرف میزنم. نیچه تقریباً به شکل بیرحمانه انسانها رو به دو دسته تقسیم میکرد: انسان کنشگر و انسان واکنشگر. این تقسیم بندی صرفاً به خلق و خو یا شخصیت مربوط نمیشه، بلکه تفاوتی عمیق در نحوه مواجهه هر فرد با احساسات، امیال و محرک‌های جهان. انسان واکنشگر کسیه که زندگیش در گرو اتفاقات پیرامونشه. انسان واکنشگر برده محیط، نگاه‌ها، کلمات و تصادفه. وقتی کسی اونو تحریک میکنه بیدرنگ واکنش نشون میده، گاه با خشم، گاه با ترس و گاه با کینه. وقتی ستایش میشه سرشار از غرور میشه. وقتی مورد انتقاد قرار میگیره در شرم فرو میره. احوالاتش شبیه قایق کوچیکی میان امواج بزرگ دریاست و مدام در فراز و فروده. هیچ ثبات و استواری در او نیست. او با رویدادها شکل میگیره، مثل گلی نرم در دستان دیگران. نیچه انسان واکنشگر رو کسی میدید که استعدادهای خودشو به هدر میده، چون اونا که در واکنش زندگی میکنن هرگز چیزی رو خلق نمیکنن. اونا همواره بیش از حد مشغول دفاع از خود، توجیه کردن، جنگیدن با سایه ها یا جستجوی تایید دیگران هستند. ارزش انسان‌های واکنشگر به محیط، نظر دیگران و هوس‌های لحظه‌ای وابسته است و به همین دلیل احترام واقعی به دست نمیارن.
چون همه در اعماق وجودشون میدونن که فقط با یه تلنگر عاطفی میشه تعادل اینا رو برهم زد و هیچ کس به کسی که به راحتی فرو میریزه احترام نمیذاره. اما انسان کنشگر موجودی از جنس دیگر است. انسان کنشگر هم ترس، خشم، اندوه و میل رو احساس میکنه ولی برده اونا نمیشه. وقتی تحریک میشه پیش از اقدام مشاهده میکنه. وقتی سرشار از خشم میشه اون شعله خشم رو به سوختی تبدیل میکنه برای رسیدن به اهدافش. وقتی ترس رو احساس میکنه تحلیل میکنه که آیا این یک هشدار مفید است یا صرفاً مانعی است که باید برش غلبه کرد. احساسات او انکار نمیشن بلکه به عنوان ابزار به کار گرفته میشن. او معمار شخصیت خودشه و حتی وحشی ترین نیروهایی رو که در درونش برمیخیزن او بهشون شکل میده. انسان کنشگر ارزش‌ها رو خلق میکنه اما انسان واکنشگر صرفاً ارزش‌های حاضر و آماده رو قبول میکنه. انسان کنشگر به جهان پیرامون خودش شکل میده در حالی که انسان واکنشگر از جهان شکل میپذیرد. کنشگر تصمیم میگیره و واکنشگر واکنش نشون میده و به همین دلیله که به باور نیچه احترام و تحسین طبعاً نصیب انسان کنشگر میشه، چون او قدرت درونی، صلابت و تسلط رو به نمایش میذاره و اعتماد به نفس میبخشه. مردم شاید کاملا درک نکنن که این حاله اقتدار از کجا میاد، اما اونو احساس میکنن و در برابرش سر فرود میارن. نیچه معتقد بود که انسان کنشگر کسیه که با اراده معطوف به قدرت هماهنگه. این قدرت نه به معنی مبتذلش یعنی کنترل دیگران یا کسب جایگاه، بلکه قدرتی به مثابه نیروی خلاق، شبیه توانایی دگرگون ساختن خویشتن، غلبه بر محدودیت‌ها و شکل بخشیدن به شور و هیجانات خود است. انسان کنشگر فردیه که نه فقط زندگی میکنه بلکه رد پای خودشو در جهان به جا میذاره. و نکته حیاتی اینجاست، هیچ کس کاملا کنشگر یا کاملا واکنشگر به دنیا نمیاد. این یه جور نبرد درونیه. اگه فردی بخواد به جای اینکه در چنگ هیجاناتش اسیر باشه، از هیجاناتش به نفع خودش استفاده کنه، به تمرین، آگاهی و انضباط عاطفی نیاز داره. اما این تلاش ارزششو داره، چون کسایی که به این سطح از تسلط بر خویشتن میرسن افرادی شایسته احترام و توانا در رهبری نه تنها زندگی خودشون بلکه در تأثیرگذاری و رهبری دیگران هم دیده میشن. ولی در پس این تمایز میان کنشگر بودن و واکنشگر بودن چیزی عمیق‌تر نهفته است، چون از دیدگاه نیچه ناتوانی در کنترل هیجانات نشانگر چیزی بسیار بزرگتره، نشانگر فقدان اراده معطوف به قدرت. و دقیقاً همین ارتباط رو در بخش بعدی بررسی می‌کنیم. از نظر نیچه در پس تمام قدرت یا ضعف انسان یک اصل بنیادین نهفته است، اراده معطوف به قدرت. و در اینجا منظور ما از قدرت معنای همیشگی و پیش و پا افتادش نیست، یعنی کسی که صرفاً برای کسب جایگاه به دنبال سلطه بر مردم، انباشت عناوین یا کسب ثروته. اراده معطوف به قدرت در فلسفه نیچه مفهومی بسیار عمیق‌تر و تقریباً بیولوژیکه. این همون نیروی حیاتیه که انسان رو به رشد، به فراتر رفتن از خویشتن، به گسترش مرزهای خود و به تثبیت فردیت خود در جهان وامی داره. نیچه اراده معطوف به قدرت را جوهر زندگی می‌دونست. به باور او هر آنچه زنده است می‌خواهد رشد کند، بر محیط خود چیره شود و فرم خود را بر آشفتگی پیرامونش تحمیل کنه. گیاهان به سمت خورشید قد می‌کشند، حیوانات برای قلمرو می‌جنگند و انسان‌ها فرهنگ، هنر و فلسفه می‌آفرینند. همه اینا همون اراده معطوف به قدرت در عمل است، انرژی بیوقفه‌ای که از کوچک ماندن یا محدود ماندن سرباز میزنه. و نکته اصلی همینجاست. از نظر نیچه کسایی که بر هیجانات خودشون تسلط ندارن ضعفی در این اراده معطوف به قدرت رو آشکار میکنن، چون از دست دادن کنترل نقطه مقابل اعمال قدرت بر خویشتن است. این کار به معنی تسلیم شدن در برابر نیروی خام غرایز است، شبیه حیوانی که بدون فکر کردن واکنش نشون میده.
وقتی کسی از خشم منفجر میشه، وقتی اجازه میده ترس اونو ببلعه، یا وقتی در اندوه بی پایان غرق میشه، حتی بدون اینکه خودش بدونه، داره به دنیا نشون میده که حتی بر قلمرو درونی خودش هم تسلط نداره. از نظر نیچه، کسی که بر خودش حکومت نمیکنه، حق حکومت بر هیچ چیز دیگری رو هم نداره. دقیقاً به همین دلیله که احترام واقعی هرگز نصیب کسانی نمیشه که تحت سلطه امیال خودشون زندگی میکنن. زیرا احترام در نهایت از درک قدرت سرچشمه میگیره و قدرت در اینجا به معنی خشونت یا زور فیزیکی نیست، بلکه به معنی قدرت درونی است. قدرت یعنی انضباط، یعنی خویشتن‌داری، یعنی توانایی ثابت قدم موندن زمانی که هر آنچه در اطرافت می‌کوشد تو را از مرکز دور کنه. به علاوه کسایی که بر احساسات خودشون مسلط نیستن افراد قابل پیشبینی میشن و کسی که قابل پیشبینیه به راحتی دستکاری میشه. نیچه میدونست که جامعه اغلب به دست کسانی اداره میشه که میدونن چطور نقاط حساس احساسی دیگران رو تحت تأثیر قرار بدن، خواه از طریق ترس، غرور جریحه دار شده یا وعده لذت. انسانی که بر نفس درونی خودش مسلط نیست همیشه در برابر اراده دیگران آسیب پذیره. او بازیچه است در دست هر کسی که بدونه چطور تحریکش کنه. و نکته تقریباً تراژیک در این ماجرا اینه که خیلی از این افراد به شدت خواهان احترام هستند. اونا میخوان قوی، قابل اعتماد و رهبر دیده بشن، اما هر فوران خشم، هر لحظه از ترس فلج کننده، هر از دست دادن کنترل بر احساسات ترکی است که اون تصویر رو نابود میکنه. و در این حال هیچ چیز جذابتر از کسی نیست که حتی زمانی که دنیا در آتش میسوزه آرامش خودش رو حفظ میکنه. این همون قدرت حقیقیه، قدرتی که نمیشه اونو خرید، بلکه فقط با انضباط و اراده به دست میاد. اما این ما رو به پرسش مهم بعدی میبره. آیا راهی وجود داره که بشه همه چیز رو عمیقاً احساس کرد و در این حال کنترل خودمون رو حفظ کنیم؟ بعضیا فکر میکنن برای تسلط بر احساسات خودشون باید بخشی از انسانیتشون رو از بین ببرن، زرهی نفوذ ناپذیر بتن کنن و هر نشونه ای از آسیب پذیری رو در خودشون خفه کنن. اما نیچه این توهم رو از بین میبره. از نظر او کنترل واقعی هیجانات هیچ ربطی به سرکوب احساسات نداره، بلکه به انتخاب احساسات و تبدیلشون به ابزارهایی در خدمت اراده خویشتن مربوط میشه. از نگاه نیچه احساسات اجتناب ناپذیرند و هیجانات بخشی از معنی زنده بودن هستند. اونا به زندگی رنگ، شور و هدف میبخشند. اما مسئله شناختن، درک کردن، تحلیل کردن و بعد تصمیم گیری درباره احساسات و هیجانات. و پرسش اینه که چه کسی فرمان اینا رو در دست داره؟ نیچه نمیخواست موجوداتی بی تفاوت به وجود بیاره. او به دنبال انسانهایی پرشور، زنده و پرهیجان بود، ولی انسانهایی که سکاندار وجود خیش باشن و این خیشتنداری پیامدی با شکوه داره. احترامی حقیقی، چرا که کسانی که تسلط بر خودشونو به نمایش میذارن اعتماد رو جلب میکنن. نیچه میگه در آینه نگاه کن و بپرس چه کسی افسار تو رو در دست داره؟ چه کسی زمام امور تو رو در دست داره؟ نیچه به ما یاد میده که زیستن تحت سلطه تکانه ها، احساسات و هیجانات کوچک زیستن است و در چنین وضعیتی هیچ کس احترام واقعی به دست نمیاره. احترام واقعی از شناخت قدرت درونی و توانایی پایدار موندن سرچشمه میگیره، حتی زمانی که همه چیز در اطراف به سمت هرج و مرج پیش میره. انسان کنشگر کسیه که میدونه چطور از احساساتش به عنوان ابزار استفاده کنه، نه به عنوان قل و زنجیری برای خودش. انسان کنشگر کسیه که خشم رو به عزم، ترس را به راهبرد و غم و اندوه را به عمق تبدیل میکنه. پس احترام واقعی چیزی نیست که از دیگران مطالبه بشه. چیزیه که با نشون دادن تسلط بر قلمرو درونی خود به شیوهی خاموش اما کاملا محسوس به دست میاد. کسانی که بر خودشون مسلطن تقریباً بدون این که کلامی بر زبون برونن، اعتماد، تحسین و البته احترام اطرافیان رو جلب میکنن. اما این مسیر اصلاً ساده نیست. شجاعت میخواد.
چون به معنی رها کردن آسایش قربانی بودن و دست برداشتن از سرزنش دنیا، شرایط یا تحریکات بیرونی است، به معنی نگریستن به آشفتگی درونی و تصمیم به شکل دادن اون آشفتگی است، به معنی هنرمند وجود خویشتن شدن است. و مهمه که بدونید مسیر تسلط بر خویشتن و کسب احترام حقیقی زود به پایان نمیرسه و در واقع همیشه ما در آغاز راهیم و اگه یه چیز نیچه به ما یاد داده باشه اون چیز اینه که اراده معطوف به قدرت از درون هر یک از ما آغاز میشه و در هر انتخابی که میکنیم، حتی در انتخاب برای ادامه یادگیری، نمود پیدا میکنه. سپاسگزارم از توجهتون.